دوستای عزیز و همراهان همیشگی کانال دنیای شهرت سلام. امروز با هم به یکی از تلخ‌ترین و در عین حال جادویی ترین داستان‌های پنهان در تاریخ موسیقی بالیوود سفر می‌کنیم. داستانی پر از صدای جسور و همه‌کاره که بیش از 12,000 آهنگ رو در 8 دهه ضبط کرد. اما پشت این ملودی‌های جاودانه لایه‌ای عمیق از قربانی شدن‌های خاموش، خشونت خانگی، تنهایی‌های طولانی، شایعات بیرحمانی روابط نامشروع، جنجال‌های خانوادگی و فجایع شخصی نهفته شده. این روایت کامل و بدون کم و کاستی از زندگی آشا بوسلی هستش، خواهر کوچکتر لاتا، ملکه آهنگ‌های مدرن و کاباره بالیوود، زنی که رکورد هنرمند بیشترین آهنگ ضبط شده تاریخ موسیقی رو زد. اما خودش همیشه قربانی بود. قربانی ازدواج اشتباه زودهنگام و پر از آزار و فاصله و طرد شدن از خانواده، قربانی شایعات عاشقانه و روابط نامشروع با کامپوزرها و مرگ‌های تراژیک فرزندان و در نهایت قربانی بیماری که ناگهان همه چیز رو پایان داد. بله، متاسفانه صدای زیبای بالیوود برای همیشه خاموش شد. آشا خوش صداترین خواننده بالیوود درگذشت. در این ویدیو در مورد این ملکه خوش صدای همیشه قربانی و جزئیات رسوایی‌های روابط و ازدواج‌هاش و تمامی حواشی و جنجال‌های زندگی پر از درد و رنجش براتون صحبت می‌کنم. پس با من همراه باشید تا پشت پرده سیاه و وسوسه کننده صنعت موسیقی هند رو براتون افشا کنم. آشا بوسلی در 8 سپتامبر 1933 در روستای کوچک گوار نزدیک سانگلی در مهاراشترا به دنیا آمد. پدرش دینانات خواننده کلاسیک و بازیگر تئاتر مرآتی بود و مادرش شوانتی زنی از خانواده گوجراتی. آشا وقتی که فقط 9 سالش بود، پدرش ناگهان درگذشت و خانواده رو در فقر شدید و سردرگمی رها کرد. خانواده 5 فرزند داشت. لاتا بزرگترین دختر و آشا کوچکترین. تصور کنید دختری کوچک در میان غم و نیاز مالی که از 10 سالگی شروع به خواندن کرد تا کمک هزینه خانواده‌اش باشه. خانواده‌اش از پونه به کولهاپور و سپس به بمبئی نقل مکان کرد. آشا و لاتا از نوجوانی وارد استودیوهای فیلم شدند، گاهی حتی به عنوان بازیگر کودک. آشا از 14-15 سالگی آهنگ‌های کوچیک می‌خوند، اما صنعت هنوز تحت سلطه لاتا بود و بسیاری آشا رو لاتای دوم می‌دیدند. اون قربانی سایه خواهر بزرگتر شده بود و فرصت‌های واقعی دیر بهش می‌رسیدند. اما صدای جسور، مدرن و همه‌کاره آشا که هم ملودی‌های عاشقانه نرم می‌خوند و هم آهنگ‌های کاباره پر از انرژی و حتی قطعات تجربه غربی کم کم راه خودش رو باز کرد. اون بیش از 12,500 آهنگ در بیش از 20 زبان هندی و منطقه‌ای خوند و در سال 2011 وارد کتاب رکوردهای گینس شد. 2 جایزه ملی فیلم، نه جایزه فیلمفیر، جایزه بهترین خواننده زن، جایزه داداسای فالکه، پادما و بوشان در سال 2008 و جوایز متعدد دیگه گرفت. اما این موفقیت‌ها همیشه با قربانی شدن‌های شخصی همراه بود. فشار برای اثبات استقلال، مبارزه با برچسب دختر بد، خوانندگی به خاطر صدای جسورانش و سالها تلاش برای بیرون آمدن از سایه لاتا. در دهه 50 آشا با موسیقیدان اوپی نایر همکاری کرد که اون از حاشیه بیرون کشید. اون آهنگ‌هایی رو اجرا کرد که صدای اون رو به عنوان صدای متفاوت و مدرن معرفی می‌کرد. نایر آشا رو برای نقش‌های کوچیک انتخاب می‌کرد و این همکاری نزدیک حرفه اون رو دگرگون کرد. اما این دوره هم پر از شایعات بود. بسیاری رابطه‌شون رو عاشقانه می‌دونستن. بعدش همکاری با راهول دیوبرمن همه چیز رو تغییر داد. بیش از 800 آهنگ مشترک ساختن. آشا ملکه آهنگ‌های کاباره، عاشقانه جسور و مدرن بالیوود شد. در حالی که لاتا خواهر بزرگترش بیشتر ملودی‌های کلاسیک رو می‌خوند. این شهرت اونو به آیکون تبدیل کرد. اما صنعت گاهی اونو به خاطر جسارت و جنجال‌هاش حتی ممنوع کار می‌کرد. آشا همیشه باید اثبات می‌کرد که مستقله. نه فقط خواهرش لاتا، این خودش نوعی قربانی شدن مداوم بود. حالا به قلب تاریک و مرموز زندگی آشا می‌رسیم. جایی که قربانی شدن واقعی اون شروع شد.
اون در سال 1949 وقتی که فقط 16 سال داشت با گان پاتراو بوسلی منشی شخصی لاتا که 31 ساله بود و تقریباً 20 سال ازش بزرگتر بود فرار کرد و خانواده‌اش از این موضوع بسیار ناراحت و عصبانی بودند. این تصمیم ناگهانی و عجولانش خانواده‌اش و به خصوص لاتا رو به شدت شوکه کرد و به خاطر همین اونها سالها با آشا حرف نمی‌زدند و اون رو از جمع خودشون ترک کردند. ازدواج اون با گانباتراو که در ابتدا عاشقانه به نظر می رسید تبدیل به کابوس زندگی شد. آشا در مصاحبه‌های بعدی و بیوگرافی تازه‌اش منتشر شده در سال 2025 اعتراف کرد که شوهرش کوتاه مزاج، کنترلگر و سادیست بود. اون گفت شاید لذت می‌برد از آزار دادن من. خانواده همسرش اونو مثل زندانی می‌دیدن. خواننده بودنش رو قبول نداشتند و اون رو از خانواده مانگشگر دور نگه می‌داشتند. گانباتراو آشا رو از دیدار با لاتا منع می‌کرد. برای گرفتن پول ازش آزارش میداد و به خیانت متهم می‌کرد و دعواها اغلب به خشونت فیزیکی می‌رسید. آشا که در اون زمان 3 فرزند داشت، 1 دختر و 2 پسر. وقتی 3مین فرزندش رو باردار بود، در حالی که 4 ماهه باردار بود، اون رو از خانه بیرون کردند. آشا با 2 فرزند و باردار به خونه مادرش برگشت. در این دوره تاریک، اون حتی اقدام به خودکشی کرد و مقدار زیادی قرص خواب خورد، اما از مرگ حتمی نجات پیدا کرد. این ازدواج عاشقانه زودهنگام آشا رو قربانی خشونت خانگی، تنهایی و طرد خانوادگی کرد و در آخر مجبور شد که از اون طلاق بگیره. گرچه گانباتراو در سال 1966 درگذشت، اما زخم‌های اون تا سالهای آخر زندگی آشا موند. اون 3 فرزند و 5 نوه داشت، اما همیشه قربانی اون تصمیم اشتباه جوونیش بود. بعد از جدایی، رابطه حرفه‌ای و شخصی آشا با اوپی نایر 14 سال طول کشید. نایر آشا رو نجات داد و بسیاری این رابطه رو عاشقانه می‌دونستند. در اون زمان شایعات میگفتن که آشا از مردان برای پیشرفتش استفاده میکنه و بعد رهاشون میکنه و اون رو به هوسرانی متهم میکردن. وقتی رابطه اون دوتا در سال 1972 پایان یافت، پاپاراتزی‌ها آشا رو متهم کردند که نایر رو رها کرده و این باعث رسوایی اون شد. خود نایر بعدها گفت که با هم اختلافات شخصی داشتند و اون آشا رو ترک کرده و در این وسط مقصر اصلی اون بوده، چون زن حرفه‌ای همیشه موسیقی رو اول قرار میده. اما در میان فرهنگ بسیار بد هند که همیشه زنها رو مقصر جلوه میدن، شایعات بیرحمانه ادامه داشت و آشا رو به عنوان زنی آسیب‌پذیر و جاه طلب و فرصت طلب و خیانتکار تصویر میکرد. این قربانی شدن از تنهایی بعد از ازدواج اولش میومد. موفقیت‌های روزافزونش حسادت همگان رو برمیانگیخت و شایعات زیادی اون رو هدف قرار میدادن. در سال 1980 آشا با راهول دیوبرمن که 6 سال ازش کوچکتر بود ازدواج کرد. این دومین ازدواج برای هر دو بود. برمن سالها عاشق صدای آشا بود. به صورت ناشناس براش گلهای رنگارنگ و زیبا میفرستاد و اون رو تعقیب میکرد. مادر برمن شدیداً مخالف بود و گفته بود که ازدواجتون فقط روی جنازه من امکان پذیره. اما عشق موسیقی اونها رو به همدیگه نزدیک کرد. اونها آهنگ‌های جاودانه ساختند و زندگی مشترکی داشتند، هرچند بدون فرزند مشترک. اما این ازدواج هم قربانی داشت. برمن در اواخر عمر الکلی شد و سیگار زیادی می‌کشید. در اواخر دهه 80 اونها از همدیگه جدا زندگی می‌کردند، هرچند رابطه عاطفیشون باقی مونده بود. برمن در سال 1994 بر اثر حمله قلبی درگذشت. آشا اونقدر غمگین بود که حتی از دیدن جسد اون هم امتناع کرد و گفت نمیتونم اون رو مرده ببینم. شایعات نگذاشتن. برخی گفتن آشا به خاطر پول با اون ازدواج کرده بود. هرچند بعد از مرگ برمن فقط 5 روپیه در حسابش پیدا شد که مثل یک شوخی تلخ بود. آشا تا آخر از برمن حمایت کرد و با مرگ برمن باز هم تنها شد و داستان‌های عاشقانه اون همیشه تلخ و طاقت فرسا بود. آشا همیشه در مرکز توجه و جنجال بود. رقابت شدیدی با خواهر بزرگترش لاتا داشت و به خاطر همین صنعت همیشه شایعه می‌کرد که لاتا آشا رو سرکوب می‌کنه و آشا آدم خیلی حسودی هستش. وقتی آشا در دعوای لاتا و محمد رفیع بر سر حق امتیاز دادگاهی شده بودند، طرف رفیع رو گرفت که این آتش شایعات رو شعله‌ور کرد و به شدت لاتا رو از دست اون ناراحت و دلخور کرد. گرچه بعداً آشتی کردند و آشا گفت خون از آب غلیظ‌تره، اما زخم‌هاش موند. لاتا قبلا هم به خاطر ازدواج اول آشا که شدیداً مخالف بود
سالها باهاش حرف نمیزد. و اما جنجال‌های دیگش دعوای حقوقی اون با ساد هانا، بازیگری بالیوود، بر سر باغ خانه در بمبئی بود که سالها طول کشید. همچنین به اون اتهام زدن که عروسش رو به خاطر اینکه مسلمانه اذیت میکنه و شایعات دخالت در زندگی کامپوزرهایی که باهاشون روابط نامشروع داره و همزمان در زندگی زناشویی اونها دخالت میکنه و قصد خراب کردن زندگیشون رو داره. اون در سال 2025 در مورد بیوگرافی و جزئیات تلخ ازدواجش افشاگری‌های زیادی کرد که اون هم باعث جنجال زیادی شد. فجایع خانوادگی هم آشا رو نابود کرد. دخترش وارشا در سال 2012 خودکشی کرد با تیراندازی مستقیم به خودش. پسر بزرگترش همنت در 2015 بر اثر سرطان درگذشت. آنان پسر کوچکترش حالا مدیر کارهای اون بود. این مرگ‌ها آشا رو به عنوان مادری قربانی نشون میداد که موفقیتش نمیتونست درد شخصیش رو التیام ببخشه و به خاطر سختی‌های زندگی و بالاخره کهولت سن در 11 آوریل 2026 در بیمارستان بریج کندی بمبئی بستری شد با خستگی شدید، عفونت قفسه سینه و مشکلات قلبی. اما روز بعدش در 12 آوریل 2026 در سن 92 سالگی بر اثر نارسایی چند عضو از بدنش و بعد از حمله قلبی درگذشت. پزشکانش گفتن اون با چندین مشکل پزشکی دست و پنجه نرم می‌کرد. بعد از خبر درگذشت اون، نخست وزیر نارندرا مودی و ستارگان بالیوود ادای احترام کردند و گفتند صداش میراث فرهنگی هنده. تصور کنید زنی که 8 دهه خواند، رکورد زد، رستوران هم داشت و زندگی فعالی داشت و همیشه قربانی بود. قربانی خشونت خانگی در جوانی، قربانی ترد و تنهایی و شایعات روابط نامشروع و مرگ‌های تراژیک فرزندان و در نهایت قربانی بیماری در روزهای آخر. آشا ملکه صدایی که خاموش جنگید و هیچ وقت تسلیم نشد. صدای جسور و همه کارش بالیوود رو تغییر داد. اما داستان واقعیش یادآوری تلخه که شهرت گاهی قیمت سنگینی داره. اون همیشه به خاطر تصمیم عجولانه و اشتباه جوانیش پشیمون بود. با شایعات بیرحمانه و رقابت خانوادگی و فجایع شخصی تا آخر عمر اون رو رها نکرد. بالاخره برای همیشه خاموش شد. اما آهنگ‌های زیباش و هزاران قطعه هنری دیگرش برای همیشه زنده هستند. نظرتون در مورد صدای این بانوی جسور و سخت‌کوش چیه؟ و به هم بگید که کدوم آهنگش رو بیشتر دوست دارید و باهاش خاطره دارید. دوستان، برای حمایت هرچی بیشتر از من و کانال خودتون لایک و هیجان افزایی کنید. کامنت بذارید و به هم بگید که کدوم بخش از جنجال زندگی آشا بیشتر شما رو تحت تاثیر قرار داد. صدای آشا برای همیشه در قلب هند باقی خواهد ماند. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقه‌مندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.